بچه‌ها سلام. امروز 16 فروردین 1401 خدمت خانواده ستاری محترم هستیم. شما اسمت چیه خوشگلم؟ آیتا. خیلی خوب. آیتا کاوالیرت اسمش چیه؟ موندی. کی از گلبا خریدی؟ برج 10 دی‌ماه. خیلی خوب، خیلی مبارک باشه. خانم ستاری تجربه خریدتون نگهداری از کاوالیر و تو خونه حالا چه حسی داشته بهمون بگید. میخوام بذارم تو پیج، یه کسی میخواد مثلا پت داشته باشه، سگ بخره، یک راجب کاوالیر بدونه، دو شما اولین بار بود که حیوان خریدید دیگه؟ قبلا داشتم یه مدت. خیلی خوب، تجربت رو با ما اشتراک بذارید. اول اینکه واقعا همون چیزی بود که خودم دلم میخواست برام گرفتین، چون خیلی حساسیت داشتم. چند سال بود که دنبالش میگشتم، ولی واقعا همون چیزی که میخواستم برام گرفتین. عزیزم بعدم فوق العاده است این سگ. صدا میکنه؟ یعنی اصلا صداش در نمیاد. ریزش مو؟ نه خیلی کم. البته از شما اون داروهای تقویتی رو گرفتیم. تاثیر داشت؟ خیلی کمه. به هر حال طبیعیه دیگه. حالا یه کوچولو جای دستشویش چی خانم ستاری؟ جای دستشویش پسر من هنوز کامل یاد نگرفته. وقت دیگه اصلا نمیزنه به در و دیوار و همسایه؟ اصلا تنها میمونه؟ بله. خیلی خوب. یعنی اصلا هیچ مشکلی نداره. مریضی، اذیتی، چیزی؟ هیچی. قلبش هم دکتر چکاپ که عالی بود. خدا رو شکر. خب مرسی از شما. خواهش می‌کنم، ما که وظیفه‌مونه. شما یه لطفی دارید میکنید، یه منتی دارید سر ما میذارید، تجربتون دارید به اشتراک میذارید. برای کسی که بخواد پت بگیره یا کاوالیر بگیره، اگر که حالا شما دارید نزدیک باهاش زندگی میکنید، ممنون میشم با بقیه به اشتراک بذارید. واقعا فوق العاده است. یعنی من خیلی تحقیق کرده بودم در مورد این نژاد، ولی تجربه داشتنش خیلی فرق داشت با اون چیزی که حالا طبق اصول حالا هر سگی میگن که مثلا این سگ این مدلیه، این مشخصاتو داره. ولی واقعا خیلی مبارکتون باشه. مرسی، ممنون. به من دقیقاً 10 داده بودی؟ الان چند میدی؟ 100. شما نظرت چیه دخترم؟ خیلی خوب. همه چیو دوستش داری؟ حس خوبی میده؟ تو کارا به مامان کمک میکنی؟ خیلی خوب. خداحافظ. مرسی. وای